آه بیاچگی، این حولی و این باغچه نمیفوره مرا. این حولی و این باغچه نمیفوره مرا. زردالو و آلوچه نمیفوره مرا. دوستانی عزیز، هزار زلی که کدوم این خانه بیاچه نمیفوره مرا. ترانه نوبتی درد دل یک دختر دل شکسته بی مادر، محوش به زادروز مادر جوان مرگش خاصیت بانو بخشیده می شود. آچه جانی عزیز و نازنینم، باز امشب چون هر وقته به خوابم اومدی. با تنت کرته سفیدی چی تو، به سرت روی مال کلانی همرنگی گلی سیب. تو را در پهلویم دیده قریب و دست شده دل کف می شدم. چهره به این هم زیبایت چون مهتاب شب 14 پر نور و در لبانت گل خنده شکوفان بود. در یک سبززار زیر درخت با هم نشسته صحبت می کردیم. به نهایت سراسیمه بودی و می خواستی هرچی زودتر باز به مکانی پیشینت برگردی. من که تحمل به تو بودن را در زندگی دیگر نداشتم، با زاره و تولا التجایت می کردم. آچه جان، آچه جانی جان، نرو، کمی دیگر با من مان. التماس آچه جان، نرو. اما تو باشی با گپم گوش نداده، از من چشم نکنده، به طرف راحت رو ادامه داده از من دور شدن می گرفتی. نرو آچه جان. داد گفتنهایم مرا در پاس شب از خواب بیدار کرد. بالشتم از گریه التجا پر از اشک حسرت گشته. گمان میکردی زیر باران مانده باشد. میدانی چقدر غم بیاچگی از عالم و آدم دل سرد و ملالم کرده است. بله آچه جان، بیاچگی خیلی مشکل بوده است، خیلی زیاد. کسی و چیزی نمیتواند مرا ثانیه‌ای از درد و غم‌های بی تو بودن آزاد گرداند. آچه جانی مهربانم، آچه جانی ارمان به دل در خاکی سرد خوابیدم. آچه جانی یک عمر رنج کشیده و ساعت آسوده زندگی ندیدم. ما را با صد عقوبت به امید به وی رساندی و از دولت ما راحت ندیده رفتی. دادر جانم امروز مرد کلان خاندان گشته است. نه وقت استراحت و آسوده دیدنهایت می رسید. آچه جان، بیرحمی دنیا را دیدی؟ بیرحمی دنیا را دیدی که پروای کسی و چیزی ندارد. آه مرگ به امان با کسی رحم نمی کند، نه به جوانی و نه به کلانی. برای بهبود زندگی عمر دور از برمان در مسافرت کار میکردی و عروبه زندگی را خودت میکشاندی. با صد آرزو گفتی این دفعه برای 2 ساله به غربت میروم و بعد از آمدن دیگر از نزدتون ثانیه دور نمیشوم. رفتی و کمی نگذشته وبای عالمگیر پهن شد. هر روز مرگ 10 نفر از تمام جهان به گوشمان میرسید. کرانتین اعلان شد. به وطن برگشتی و این ویروس شومنامی قاتل تو را ابدا از ما به دوری‌های دور برد که کسی با آنجا رفته و برگشته نمی آید. میخواستی بعضا کمبودی‌های خانه را نیست کرده بعداً آرام گیری، اما اجل کی پروای آدم و آرزوها و نیتهایش را دارد. همیشه کار خود را میکند. زادروز داری آچه جان، زادروزی که به حضور تو برایم جز سوخته دل و جگر و اشک 6 قطاری بری رخساره چیز دیگر آورده و داده نمیتواند. اولین زادروزی به تو بودن را جشن میگیریم. خیلی سخت است این زادروز نه، بلکه یاد بودی را میماند که جگرهای به این هم پر امان را پرتر میسازد. نبودنت هر نفس به قلبم سوزش آورده تیغ ناامیدی مرا برابری تیق تیق ساعت به جگرم میخلد. امروز خماری بوی و رویت مرا از دوری های دور پرواز کنان جانب حولی و درت برد.
گمانم دویده به پیشوازم میبرایی و سخت آغوشم گرفته گرم مهربانیم مینمایی. اما افسوس این هم تنها در عالم خیال هایم ماند و خلاص. حولی و درت ساکت و خاموش، خانه و دری به تو ویران خانه را میماند که 10 ساله ها گویا کسی آنجا زندگی نکرده است. همه گل و گیاه حولی سرخم و پژمرده مثل من از آی نبودنت را گرفته ایستادند. اوچه جان مهربان بودی، بله مهربان بودی که گپی بلندترت را در طول عمرم یکان بار نشنیده بودم. اگر برایم میسر میگشت جایزه مهربانترین مادر جهان را برایت میدادم. اوچه جان ای اوچه بودی حولی و در زیبا بود، این محوش ارکه تو بپروا بود. وقتی که به زانوی تو سر میماندم که در دل من اوچه غمی دنیا بود. اوچه جانی خورم مرگم، هر قدر که کفتم بویت را از یگان جای در و دیوار خانه نیفتم. بلوار غم و اندوهم را پشت کرده جانب مزارت دویدم. الکه سبزه و علف ها بالای تربتت پنجه زده قالینی رنگهی میمانند. سرم بالای قبرت گذاشته نمیدونم از گفتن کدام غم و غصه هایم آغاز کنم. فقط در زندگی تو را داشتم راز شنو و راز گوش کنم. بعدی رفتنت خاک تربتت جای این رازهایم را میشنود و خلاص. صندوق دلم پر از درد و رنج شد. از نبودنت ندارم کسی دیگر که از پیشش آن را باز کنم تا کمی هم باشد دلم سبک شود. اوچه جان محوش نازدانه و یگانه ارکه‌ات را بین که نبودنت او را چگونه خار و خزان کرد. گپ‌هایم را میشنوی اوچه؟ ببین حالم را، خیلی حالی تباه دارم، خیلی دلگیرم از زندگی، خیلی خسته و ناامیدم. گل پوش شده گرد مزارت مادر، برفتن تو هیچ ندارم باور. گویند سر صغیره سخت است، حق است، سرسخت از آنم که ندارم مادر. هرگاه طفل خردی را بینم سخنها و انتظاری های تو پیش نظرم پیدا می شوند. حامله بودم می گفتی تیزتر تولد کن، بوی کودک میده را سخت پزمان شدم. هرچند این اولین نبیرد نبود اما به نهایت انتظاری می کشیدی. نمیدونم چرا برایم این معما ماند و خلاص. آغاز تابستان بود و هوا گرم و تفسان. ویروسی قاتل با اوج پهن شدن می گرفت. همه از ترس ویروس وحشت زده شده کسی از خانه نمی برآمد. تو باشی از چیز نه هراسیده پهلوی من حامله ماه و روز قوت دل و تکیهگاه هم بودی. ناگاه ویروسی بیرحمی قاتل از کجای به تو چسبید. بعد همگی 1 هفته تو را از دست دادیم و خداوند بر عوض تو را گرفتن به من طفل داد که به حد انتظاریش می کشیدی. به همه داد و نداد خدا شکر باید کرد. بعد 1 ماه انتظاری باز مادر شدم. روز مرگت که سنگین ترین روز حیاتم بود جز برادرم کسی رو ندیدم. هم درد و هم راز تسکین بخش دل نیافتم. خودم دانستم و 4 دیوار تنهای خانه. من هم از ویروس نگریختم. آخر برایم زندگی به تو چه لازم بود؟ از ترسی که آلوده ویروس نشوند یگان خویش و تبار حتی خاله هایم به جنازت نآمدند. دیگر دلم از همه عالم و آدم ماند. اوچه جان خاله به جای مادر گفتنهای مردم دروغ بوده است. هیچگاه خاله به جای مادر نیست و نمی شود. کسی جای تو را در زندگیم پر کرده نمی تواند. افسوس جوان و برمحل رشته عمر تو را تقدیر کن. صدها افسوس اوچه جان. یگانه غمبر و رهبرم تو بودی در زندگی. دیگر کسی شنیده و فهمیده و درک کرده نمی تواند مرا. عجب قین و وزنین بوده است تحمل درد بیاچگی.
درد است مثل درد سرطان بی‌دوا. تا انسانو به زیر خاک نبرد آرام نمیگیرد. اگر همه درد و داغ‌های بی‌مادریم را گویم یک چند جلد کتاب می شود. همین قدرش رو فهمیدم که دختری بی آچه پرنده بی بال و پری است که عمر بدیلش حسرت پرواز می کند و این برایش میسر نمی شود. زندگیم به تو رنگ و معنا و بو کرده است. نیستی که امروز پیشروی هایم رو ببینی و شاد بشوی. کاش زنده و سلامت می بودی که برای بودنت شعر و سرود می خواندم، نه برای خاک قبرت برای نبودنت ناله و فیغان می کردم. دل و جگری ریش دارم. از عالم هیچی ندیده رفتی. به نهایت جوان از عالم گذشتی. همگی 49 سال عمر دیدی که عین شکفتن ها و استراحت کردن هایت بود. تمامی عمر فقط عذاب کشیدی به خاطر ما و زندگی. هزاران عذر زیاد آچه جان اگر طرفت نگاهی کج کرده باشم. هزاران بخشش میپرسم که تشویش دادم در عمر. دیدنت تنها برایم در خواب میسر میشود و خلاص. راحت شد آخرتت آباد باشد. آچه جانی من همیشه یادت میکنم و تا هستم به یادت میسوزم. درد بی مادری مرا تو قبر همراهی میکند. یک پنجه از خاک تربت تو به کفم، نابودنکت آچه کده تلخ کفم. رفتی بدیلت هزار ارمان زیاد، سرماندی به خاک آچه دندان صدفم. آسوده بخواب آچه جان. الهی قبرت پر نور و جای جنت جاوید باشد. آمین. دیدار در قیامت. قهرمان زندگیم. آچه مهربان ترینم.